مدل دو تکه رو که هم تونیکه و هم شمیز توی این ویدیو قراره بهتون آموزش بدم که پر از نکات و تکنیک های حرفه‌ای دوخته. سلام به کارگاه کوچیک من، خیلی خوش اومدین برای دیدن این آموزش جذاب و زیبا. تا انتها همراه من باشید. برای الگوسازی این مدل مانتو تونیکی تابستانه شما باید از الگویی استفاده کنید که حالت آستین افتاده داره. من در کانال 3 مدل الگوی آستین افتاده رو به شما آموزش دادم. شما از هر کدوم از اون الگوهای آستین افتاده که خواستین میتونید استفاده کنید. من از الگوی آستین افتاده استفاده کردم که بر اساس بیس کیمونو طراحی شده. الگوی اولیه هم الگوی بدون پنس بود، بعد الگوی بدون پنس هم رو با الگوی اساس کیمونو تبدیل کردم و در نهایت الگوی کیمونو رو به الگوی آستین افتاده یا سرشانه افتاده تبدیل کردم. لینک تمام آموزش ها رو توی دیسکریپشن براتون قرار میدم که بتونید از هر کدوم از این الگوها که خواستین استفاده کنید. پس من این الگوها رو به صورت آستین افتاده طراحی کردم و آستین ها رو جدا کردم. نکاتی رو که برای این الگو باید رعایت کنیم اینه که شما موقعی که میخواین ابتدای کار آستینتون رو طراحی بکنید، آستین افتاده‌تون رو طراحی کنید، قبل از اینکه بخواین برش رو انجام بدین، این قسمت بلندی میشه به اندازه قد سرشانه به اضافه قد آستین منهای مچی آستین. ما میخوایم مچی این آستین رو به صورت جداگانه داشته باشیم به فرم تونیک مردانه. تونیک ما به صورتیه که انگار یک لباس مردانه زیر این تونیک پوشیده شده. پس از این گوشه سرشانه تا این انتها میشه قد آستین به اضافه سرشانه منهای پهنای مچی که پهنای مچی بین 4 تا 5 سانتی متر میتونه باشه. این مقدار رو که شما مشخص کردین بعد میان آستینتون رو جدا میکنن. بلندی این تونیک رو شما هر اندازه‌ای که خواستید میتونید در نظر بگیرید، میتونید بلندتر در نظر بگیرید و به عنوان یک مانتو ازش استفاده کنین. من بلندی این تونیک رو به اندازه قد 75 در نظر گرفتم. اما از اونجایی که این تونیک یک تونیک دو تیکه است، گفتم جوریه که انگار زیر اون یک لباس آستین مردونه پوشیده شده و یک تونیک کوتاهی که روی اون قرار داره، پس لباس ما دو تیکه است. از 2 تا پارچه بعد استفاده کنیم، پارچه تردار یا و پارچه‌ای که سفیده و به عنوان لباس زیری ازش استفاده میشه. برای تکه روی شما باید قد تونیکتون رو کوتاه در نظر بگیرین. میتونین قد تونیک رو تا حدودای خط باسن یا نهایتاً 4-5 سانتی متر پایینتر از خط باسن در نظر بگیرین. تکه روی خیلی بلند نباشه. من تکه روی رو تا خط باسن در نظر گرفتم. یعنی در هر دو قسمت پشت و جلو الگو رو از قسمت خط باسن جدا میکنم و قیچی میکنم. خب این قسمت میشه پشت شماره 1، این قسمت میشه جلوی شماره 1. از خط باسن برش خورد، باز شما سلیقه‌ای میتونید پایین تر بیاید برشتون رو بزنید، ولی دیگه بالاتر نرین چون خیلی تکه بالایتون کوتاه میشه و زیباییش رو از دست میده. خیلی هم پایین نیایید. خب این از قسمت پشت. ما با قسمت پشت دیگه کاری نداریم، تغییراتی نیاز نداره. این 2 تا تکه آستین رو هم از محل این قسمت بالای آستینه. ببینید موقعی که به این صورت قرار داره این قسمت بالای آستین میشه. این 2 تا رو از این قسمت با هم دیگه فیکس میکنم و آستینم به صورت یک آستین کامل در میاد. این قسمت خط وسطشون رو مشخص میکنم. این میشه خط راستای آستین که زمانی که شما میخواین آستین رو روی پارچه بندازین حتما طبق این راستا الگو روی پارچه میفته. حتما هم مشخص کنید که اینجا قسمت جلوی آستین میشه، اینجا هم قسمت پشت آستین میشه. با تکه های قسمت جلو و پشت دیگه کاری نداریم و سایر مدل سازی هامون رو روی قسمت جلو انجام میدیم. یقه‌ای که برای این مدل استفاده شده یقه مردانه است. شما میتونید از یقه مردانه، یقه شکاری و یا یقه های ایستاده برای این لباستون استفاده بکنید که من قبلا الگوسازی تمام این یقه ها رو توی کانال بهتون آموزشش دادم. لینک آموزش ها رو پایین قرار میدم. من برای این تونیک از یقه مردانه میخوام استفاده کنم. خب کاری که میکنم اینه که من اول میام یک تکه از قسمت جلو رو در میارم. اون تکه میشه تکه‌ای که بعد هم باید از پارچه سفید و پارچه ساده من اون رو برش بزنم. خب برای این کار از گوشه گردن به اندازه حدوداً 3 الی 4 سانتی متر میام به سمت روی قسمت سرشانه. از این بالا هم
به اندازه 18 الی 20 سانتی متر میام به سمت پایین و این دوتا علامت رو باید به همدیگه وصل بکنم. اما قبل از اینکه وصل بکنم از این علامتی که زدم به اندازه 2 سانتی متر میام به سمت داخل، چون میخوام این قسمت رو فرم بلیتی مانند بدوزم و این علامت ها رو به همدیگه وصل میکنم. این تکه رو جدا میکنم و این تکه از پارچه ساده برش میخوره. خب تکه رو جدا کردم. این قسمت میشه جلوی شماره 1، اینجا میشه جلوی شماره 2. جلوی شماره 2 رو میذارم کنار، سایر الگو سازی ها رو روی جلوی شماره 2 انجام میدم. روی جلوی شماره 1 شما اگر دوست داشتین که پهلوی این تونیکتون یک مقدار جمع‌تر باشه، مجازید به اندازه نیم سانت یا 75 میل شما میتونید روی خط کمر داخل بشین اگر دوست دارید که یک مقدار کمر تونیکتون یک مقدار خیلی کم حالت جمع شدگی داره. این برای کسایی که گودی کمر خیلی زیادی دارن، نمیخوان قسمت پهلوهای تونیکشون خیلی آزاد باشه و اجازه هم ندارید که بیشتر از این مقدار، چون لباس ما لباس راحتیه، لباس بر اساس بیس کیمونو طراحی شده، نمیتونیم زیاد این قسمت رو ما تنگش بکنیم. وصل میکنید به این انتهای این هلالی که دارید از اینجا اگر که تمایل داشتیم. من این کار رو انجام دادم برای تونیک خودم. با یک فرم هلال ملایم هم وصل میکنیم به قسمت پایین. همین کار رو برای قسمت پشت هم و این قسمت دیگه دور ریز میشه. اگر که برای قسمت جلو این کار رو انجام دادین، برای قسمت پشت هم باز به اندازه نیم تا 75 هر چقدر که در قسمت جلو داخل شدین به انتهای این هلال. ببینید اگر این خط رو به صورت یک خط صاف بکشم، این خط پهلو رو، اینجا میشه انتهای هلال، وصلش میکنم به انتهای هلال و بعد از اینجا هم وصل میکنم به سمت پایین. خیلی فرم گرد و هلال نمیخوایم بهش بدیم و اضافاتش رو دور ریز میکنیم. مقدار آزادی که شما به کل لباستون میدین کاملا سلیقه‌ایه. من به 1/4 دور باسن، برای اینکه آزادی که دادم به 1/4 دور باسنم 2 سانتی متر اضافه دادم که در نهایت 8 سانت کل لباسم آزاد میشه. ولی دیگه به دور کمر ما آزادی مقدار ثابتی نداریم. چرا؟ چون 1/4 دور باسنم رو اومدم مستقیم وصل کردم به بالا که پهلوها یک خط صاف در بیاد. پس اصولا خط کمرمون آزادی بیشتری خواهد داشت. خب این از تغییراتی که به این الگوها دادم. حالا میام سراغ جلوی شماره 2. یه تیکه کاغذ به جلوی شماره 2 میچسبونم، چون باید برای جلوی شماره 2 ما یک فضایی رو به عنوان فضای دکمه و جا دکمه اضافه کنیم، چون قراره این قسمت به صورت باز باشه، دکمه بخوره که راحت لباس رو بتونیم توی تن بکنیم. کاغذم رو چسبوندم تا بتونم ادامه مراحل رو انجام بدم. من میخوام یک فضایی رو به عنوان فضای دکمه و جا دکمه و یک فضایی رو به عنوان سجاف لباسم در نظر بگیرم. من فضای 1 رو در نظر گرفتم برای فضای دکمه و جا دکمه. شما میتونین بین 1 تا 1.5 این فضا رو در نظر بگیرین، ولی هر چقدر این فضا کمتر باشه شما باید دکمه‌های کوچکتری استفاده کنین و ظرافت کارتون هم بیشتر میشه. دوختش نکته خیلی خیلی مهمی داره که در ادامه آموزش و در مرحله دوخت نکتهش رو بهتون آموزش میدم. خب موقعی که میخوام این تکیه جلوی شماره 2 رو به کاغذ بچسبونم، ابتدا یک خط صاف میکشم و قسمت جلوی شماره 2 رو، این خط صاف رو روی اون خط صاف میچسبونم که این قسمتی که در واقع الان CF هست روی یک خط صاف قرار بگیره. خب از این خط CF یک خط به پهنای فضای دکمه خوری که میخوام داشته باشم، من میخوام 1 سانت فضای دکمه خور داشته باشم، یک خط صاف به عنوان فضای دکمه خور من اینجا طراحی میکنم. پس اینجا میشه فضای دکمه خور. خب حالا این فضای دکمه خور احتیاج به سجاف داره. از این خط به اندازه همون فضای دکمه خوری که در نظر گرفتم یک خط صاف دیگه میکشم. پس شما اگر فضای دکمه خورتون 1 سانت بود، 2 تا خط 1 سانت از لبه CFتون میکشین. اگر 1.5 بود 2 تا خط 1.5 میکشین. پس این قسمت هم میشه سجاف. حالا
شما احتیاج دارین برای تمیز دوزی این سجاف یک فضایی رو مجدد طراحی بکنین. توی این مدل به خاطر دلیلی که در ادامه بهتون میگم، من میام هر چقدر که فضای دکمه خورم بود 2 برابرش رو مجدد یک خط دیگه میکشم. الان من 1 سانت فضای دکمه، 1 سانت فضای سجاف در نظر گرفتم. 2 برابر 1 سانت میشه 2. از این خط دوم، این خط اول، این خط دوم، از خط دوم 2 برابر پهنای دکمه خورم که 2 سانت میشه رو یک خط دیگه میکشم. شما اگر پهنای دکمه خورتون رو 1.5 در نظر گرفتین، خط فضای اول میشه 1.5، فضای دوم میشه 1.5، فضای سوم میشه 3 سانتی متر. برای من که 1 سانت در نظر گرفتم، فضای اول میشه 1، فضای دوم میشه 1، فضای دوم یعنی این قسمت میشه 2 سانتی متر. به این عددها خیلی دقت بکنید. خب قسمت پایین رو به صورت یک خط صاف میکشم، ولی قسمت بالا رو همینجوری نمیام. ببینید به این صورت نمیام این رو من بکشم، به خاطر اینکه قرار این سجاف ها تا بشه و اگر شما به این صورت این رو تا بزنید، این قسمت موقعی که کار برمیگرده اینجاها شما پارچه کم میارید. بعد میخواین پارچه‌تون رو تنظیم بکنید، میکشید به سمت بالا، لباستون کشیدگی پیدا میکنه. من قسمت پایین و این خط رو برش میزنم تا نحوه چیدن بالاش رو بهتون بگم به چه صورته. خب ببینید فضای دکمه و جا دکمه که روی لباسه، باید از قسمت سجاف، یعنی از این قسمت سجاف شما تا بخوره بره به سمت زیر. به این صورت تا میزنم. به این صورت لباس شما قرار میگیره، بقیه میره به سمت زیر. خب بقیه که میره به سمت زیر، ما قسمت سجاف رو داریم که اینجا قرار میگیره. این قسمت دوم، این فضای دوم رو هم نصفش میکنیم به این صورت. پس ببینید چطور شد. قسمت این اولین خط رو تا میزنم و فضای دوم رو هم نصفش رو تا میزنم که دلیل این کار رو در مرحله دوخت بهتون میگم. به این صورت و شما میاید حالا این قسمت رو قیچی میکنید. وقتی که بازش میکنید به این صورت در میاد. این قسمت ها حتما باید به این صورت باشه که لباس شما کشیده نشه. من برای که بهتر متوجه بشین این تای دوم رو اینجا با خطچین مشخص میکنم. ببینید پس نصفش کردم. این فضای دوم رو که 2 برابر بود نصفش کردم، یا به عبارتی تمام این فاصله ها الان دیگه با هم اندازه هستن، همه 1 هستن یا همه 1.5 هستن. شما خط اول و خط آخر رو به سمت داخل تا میکنیم. فکر میکنم اینجوری راحت تره. خط اول رو تا کردم به سمت داخل و خط آخر رو تا کردم به سمت داخل و بعد برشمون رو انجام میدیم. دلیل این کار چیه؟ ببینین زمانی که ما قسمت جلو رو برش زدیم و خواستیم روی پارچه بندازیم، قسمت CF و قسمت CB هر دو روی دلای بسته پارچه قرار میگیرن. هم قسمت پشتم روی دلای پشت لباسم روی دلای بسته قرار داره، هم قسمت جلوی لباسم. خب حالا من اومدم این قسمت رو اینجا قرار دادم، این قسمت روی دلای باز پارچه قرار میگیره، قرار دادم بهش فضا اضافه کردم. خب زمانی که من میخوام این رو بدوزم، زمانی که شما این قسمت بالا رو طراحی کردین 2 تا علامت اینجا بزنید به عنوان نقاط موازنه. یعنی چی نقاط موازنه؟ یعنی موقعی که خواستیم این 2 تا تکه رو به همدیگه بدوزیم، این علامت ها باید روبروی همدیگه قرار بگیرن. خب ببینین الان من اینجا اضافه دارم، من این فضای دکمه و جا دکمه رو اضافه دارم. اگر که از تکنیکی که در فرایند دوخت بهتون میگم استفاده نکنید و بیایید اینجا شما دکمه و جا دکمه‌تون رو زدین، تکه ها رو به هم دیگه وصل کردین، میخواین این تکه رو به این تکه بدوزین، میبینید که اینجا اضاف دارید. بعد میایید این رو اینجوری میذارید، بعد اینجا اضاف میاد و کلا فرم لباس شما به هم میریزه. شما موقعی که میخواین تکه ها رو به هم بدوزین دقیقاً باید این تکه
به این صورت این علامت ها روبروی همدیگه قرار بگیره. پس این قسمت اضافه رو چه کار کنم که در ادامه در مراحل دوخت بهتون میگم به چه صورت عمل میکنیم که این اضافه رو توی خود لباسمون هضمش بکنیم یا نهایتاً به حداقل برسونیمش. برای همین گفتم میزان دکمه و جا دکمه‌تون رو زیاد نگیرید، نهایتاً 1.5 بگیرید. بر اساس همین یقه‌ای که الان طراحی کردین، بر اساس این مقدار و فضای دکمه و جا دکمه‌ای که داریم، کاری به این قسمت‌های سجاف نداریم. بر اساس دور گردن یقه با فضای دکمه و جا دکمه، یقه مردانه یا هر یقه‌ای که خواستید رو طراحی بکنید. خب این از الگوی قسمت‌های اصلی لباسمون. لباس ما گفتم حالت 2 تیکه داره. برای تکه زیری باید چه کار بکنیم؟ شما در قسمت پشت و قسمت جلو باید یک تکه ای رو به عنوان تکه دوم در نظر بگیرید که این تکه دوم رو معمولا از پارچه سفید، پس مچ آستین، قسمت جلوی شماره 2 یقه مردانه و قسمت پایین لباسمون رو ما از پارچه سفید ساده استفاده می‌کنیم، ولی تکه جلوی شماره 1، جلوی شماره 2 و این قسمت آستین رو از پارچه طرحدار استفاده می‌کنیم که حالا بعد در ادامه متراژ پارچه ها رو بهتون میگم. خب حالا بیایم برای طراحی قسمت ساده پایین لباسمون. خب برای تکه پایین، برای قسمت پشت شما خط باسنی رو که برش زدید این خط رو اندازه میزنید. هر چقدر که بود به یک تکه پارچه ساده احتیاج دارین که طول این قسمت بالا به اندازه خط باسن باشه، چون قراره این دوتا به هم دیگه دوخته بشن. نکته مهم، زمانی که شما میخواین این الگو رو روی پارچه بندازین، حتما باید برای این قسمت پایین به اندازه 3 الی 4 سانتی متر زاپاس دوخت بذارید. دور تا دور رو 1 سانت میذارید، ولی برای قسمت پایین به اندازه 3 تا 4 سانت حتما باید زاپاس دوخت بذارید. برای این قسمت هم برای قسمت بالا مجدد 3 تا 4 سانت زاپاس دوخت میذارید. پس این 3 تا 4 زاپاس هستش. ولی برای پهلوها و دور تا دور این قسمت سیبی که اصلا زاپاس نمیخواد چون روی دلای بسته است، اینجا هم قسمت سیبی روی دلای بسته قرار میگیره، اینا که زاپاس نمیخوان. ولی برای پهلو و قسمت پایینش 1 سانت زاپاس دوخت میذارید. این نکته رو حتما دقت کنید چون میخوایم لبه پایین رو بدیم به سمت بالا که این لبه زیری بره اینجا قرار بگیره، به این صورت زیر این قرار بگیره. پس 3 تا 4 سانتی متر حداقل مقداری که به عنوان زاپاس در نظر بگیرید. خب پس قسمت بالا شد به اندازه خط باسنتون. بلندیش چقدر باشه؟ بلندی میتونه بین 10 تا 15 سانتی متر باشه، حداقل 10 تا 15 سانتی متر. کمتر از 10 سانتی متر دیگه در نظر نگیرین چون زیبایی به لباس شما نمیده. اگر دوست داشتین لباستون بلندتر باشه، مانتوتون بلندتر باشه، این تکه رو میتونید قسمت پشت شماره 1 رو بلندتر بگیرید، این قسمت هم به تناسب با اون بلند بگیرید. من قسمت شماره 1 رو تا روی خط باسن در نظر گرفتم، پشت شماره 2 رو 10 سانت در نظر گرفتم چون نمیخواستم زیاد تونیکم بلند باشه. خب حالا میخوام پهلوی کار رو هلال بکنم. از این قسمت به اندازه 5 سانت میرم بالا، از این قسمت به اندازه 5 سانت میام داخل و این قسمت رو به صورت هلال طراحی میکنم و برش میزنم. شما همین کار رو مستقیما روی پارچه ساده‌تون هم میتونید انجام بدین. این دوتا قسمت به هم دیگه دوخته میشن. برای قسمت جلو هم باز به همین ترتیب. اگر خط باسنتون در قسمت جلو با خط باسنتون در قسمت پشت به یک اندازه بود، خب شما از همین الگو هم برای قسمت جلو میتونید استفاده کنید، هم برای قسمت پشت. اما اگر خط باسن جلو کمتر از خط باسن در قسمت پشت بود، خب باید الگوی جدا طبق همین فرمول شما داشته باشین، یعنی یک تیکه کاغذ داشته باشین اینجا به اندازه خط باسن، هر چقدر بلندی قسمت جلو بود بلندی قسمت پشت و به همین حالت فرمای هلالشون شبیه هم باشه. البته میتونید جوری هم طراحی کنید که مثلا قسمت پشت چند سانتی متر از قسمت جلو بلندتر باشه. نکته مهمی که داره، پس گفتم تکه پشت شماره 3 و جلوی شماره 3 و پشت شماره 2 قسمت‌های پایین یک الگو دارن، اما روش انداختن روی پارچه‌شون با هم دیگه فرق میکنه. موقعی که میخواید برای تکه پشت شما این تکه رو روی پارچه بندازین، این قسمت سیبی روی دلای بسته قرار میگیره و این تکه در میاد.
حالا من میخوام این رو برای قسمت جلو روی پارچه بندازم. این قسمت رو فرض کنیم الان دیگه میشه CF. زمانی که میخوام روی پارچه بندازم حتما باید از لبه دلای بسته پارچم هر اندازه که اینجا فضای دکمه و جا دکمه گذاشتم از لبه دلای بسته پارچم فاصله بگیرم. ببینید به این صورت. الان این الگو هم برای قسمت جلو و هم برای قسمت پشته، چون قسمت خط باسن در جلو و پشت الگوی من به یک اندازه بود. این قسمت پشت الگو رو گذاشتم روی دلای بسته به این صورت. از قسمت بالا ببینید، از قسمت بالا 3 سانتی متر زاپاس دوخت گذاشتم، از پهلوها 1 سانت زاپاس دوخت گذاشتم. این برای قسمت پشت. اما برای قسمت جلو ببینید از لبه دلای بستم به اندازه 1 سانتی متر فاصله گرفتم. ببینید به این صورت. دوباره از قسمت بالا 3 سانتی متر زاپاس دوخت گذاشتم، از پهلوها 1 سانتی متر زاپاس دوخت گذاشتم. این نکته رو خیلی بهش توجه کنید. چرا؟ چون وقتی که این قسمت تکه جلو دوخته شد، این فضایی که اضافه کردم به این صورت پیلی مانند قرار دوخته بشه که یک حالت دکمه و جا دکمه جلوی لباسمون داشته باشه که قسمت پایینم که بعد میتونیم یه دکمه نمایشی اینجا بدوزیم که قسمت پایین لباسمون هم انگار که مثلا دکمه داشته. خب این از نکات برش و الگو کشی. میزان پارچه‌ای که شما احتیاج دارید برای این تونیک یک قد توی سایزهای، حالا تا سایزهای 52 یک قد شما تونیک احتیاج دارین، پارچه طرحدار احتیاج دارین که من از این پارچه طرحدار، پارچه‌تون میتونه پارچه های لینن باشه، پارچه های نخی باشه، از یک پارچه طرحدار میتونه پارچه ها 4 خونه باشه و به اندازه حدوداً نیم مترم پارچه سفید احتیاج دارین. پس پارچه طرحدارتون یک قد شمیز یا تونیکتون و یک قد آستین احتیاج دارین، ولی توی سایزهای بزرگتر شما به 1.5 قد تونیک احتیاج دارین، چون باید الگوهاتون رو به این صورت چپ و راست بذارید. یک قدم یعنی بلندی این تونیک. الان این تونیک از قسمت سرشانه تا خط باسن برای من 60، پس میشه 60 سانت به اضافه این قسمت هم حدوداً 50 بود. 60 و 50 میشه 110، 1 متر و 10 سانت پارچه رنگی، نیم متر هم پارچه سفید. حالا توی سایزهای بالاتر این 60 رو ضرب در 1.5 بکنید، هر چقدر شد به اضافه یک قد آستینتون بکنید، پارچه رو آماده بکنید تا بریم سراغ مرحله دوخت. اولی مرحله از دوخت اینه که بیام بلیتی یقه هفتم رو بدوزم. من میخوام بلیتی رو به صورت ساده بدوزم. شما میتونین بلیتی رو به صورت طرحدار هم بدوزین که من قبلا آموزش دوخت بلیتی یقه هفت رو به صورت مدلدار بهتون آموزش دادم. لینک اون آموزش بالا قرار داره، پایین توی توضیحات هم براتون قرار میدم. اولین آموزش رو کامل ببینید، بعد اگر دوست داشتین اون مدل بلیتی رو هم ببینید، هر کدوم رو که سلیقتون بود اجرا بکنید. خب برای اینکه بخوام بلیتی رو به صورت ساده بدوزم، به 2 تا نوار برای بلیتی احتیاج دارم. این قسمت رو موقعی که داشتم طراحیش میکردم، موقعی که روی دلای بسته بود و الگو رو داشتم میکشیدم، از این گوشه به اندازه 2 سانتی متر داخل شدم و الگوم رو برش زدم. پس پهنای بلیتی من میشه 4 سانتی متر، چون 2 سانتی متر سمت راست، 2 سانتی متر سمت چپ میشه 4 سانتی متر. خب حالا این 4 سانتی متر رو شما باید ضرب در 2 بکنید، بشه 8 به اضافه 2 سانت زاپاس دوخت بکنید بشه 10 سانت. پس نوارهایی که احتیاج دارین پهنای 10 سانتی متری هستن. بلندی این نوارها باید چقدر باشه؟ شما از این گوشه تا این گوشه رو اندازه میزنید، هر چقدر که بود 5-6 سانتی متر اضافه تر باید بلندی بلیتیتون باشه. حتما هم باید بلیتی ها رو، هر 2 تا نوار رو لایکوبیش رو انجام بدیم. وقتی که لایکوبی نوارها انجام شد، از وسط تا میزنیم به این صورت و اینها دیگه آماده است که دوخته بشه روی لباسمون. از قسمت پایین، از این قسمتی که لبه باز داره، به اندازه 1 سانتی متر زاپاس دوخت رو در هر 2 بلیتی مشخص بکنید که دوخت راحت تری داشته باشین. خب حالا از سمت رو این بلیتی رو روی یقه فیکس میکنم. جوری فیکسش میکنم که این قسمتی که دلای باز باشه به سمت یقه باشه، این سمتی که دلای بسته داره به سمت داخل تنه باشه.
دقیقاً لب به لب قسمت سرشانه نمی کنم، 1 سانت بالاتر میذارم، چون وقتی که بلیتی برگرده من فضا داشته باشم برای آرایش کردن. خب قشنگ این دوتا نوار رو لب به لب یقم قرار میدم و با سوزن فیکسش میکنم. وقتی میخواین فیکس کنین، زاپاس دوخت رو هم روی بلیتی و هم در قسمت پشت ما مشخص کردیم. باید دقت بکنید دقیقاً زاپاس دوخت ها روی همدیگه قرار بگیره که در نهایت وقتی بلیتیتون دوخته شد این قسمت ها کم و زیاد نیاد. خب من این رو فیکسش میکنم و میام برای ادامه مراحل. حالا باید این قسمت ها رو بدوزم. نکته مهمی که قبل از دوخت باید رعایت کنید، پشت این قسمت رو، پشت لباستون رو، این قسمت رو حتما 1 یا 2 تیکه لای حریر کوچیک بچسبونید که زمانی که میخواین این قسمت رو چرت بزنید و بلیتیتون رو به رو برگردونید، این قسمت ها براتون دردسر ایجاد نکنه، ریش نشه. حالا وقتی که میخوام دوخت بزنم، این بلیتی رو بعد تا کجا دوخت بزنم؟ ببینید دقیقاً باید از قسمت پشت دوخت شما اینجا تمام بشه. من این نقاط قسمت پشت لباس رو ببینید، اینجا خط زاپاس دوخت بوده، اینجا هم زاپاس دوخت بوده، اینجا هم زاپاس دوخت بوده. محل تلاقی این دوتا زاپاس رو به قسمت رو منتقل میکنم که بدونم دوختم. باید حتما ببینیم قشنگ سوزن میزنم، به سمت رو منتقلش میکنم. الان میدونم این بلیتی رو باید تا اینجا بدوزم، علامتش رو میزنم. این بلیتی رو هم باید تا اینجا بدوزم. یه کار دیگه هم میتونین بکنین. ما 1 سانت زاپاس دوخت گذاشتیم دیگه. اگر که سوزن زدن براتون یه مقدار سخته، ما 1 سانت زاپاس دوخت گذاشته بودیم. از این قسمت، از سمت رو، این قسمت رو قشنگ سوزن بزنید یا کوک بگیرید و زاپاس دوخت 1 سانت رو اینجا علامت بزنید. اینجوری هم میتونین مقدارش رو مشخص کنید. حالا ممکنه موقعی که دارین دوختتون رو انجام میدین، مخصوصا اگر مبتدی هستین و مخصوصا اگر پارچه‌تون یه مقدار کشتنی داشته باشه، ممکنه پارچه‌تون رو کش بدین و هول بدین بیاد به سمت جلو و اون وقت فرم بلیتیتون به هم میخوره. از قسمت پایین، از این نقطه‌ای که مشخص کردیم، دوختتون رو روی این مسیر انجام بدید، بیایید تا بالا. دوباره اینجا از این قسمت پایین دوختتون رو انجام بدید، بیایید به سمت بالا. به جای که از بالا بدوزین بیاین به سمت پایین، از این نقطه اینجوری کنترل کردنش براتون راحت تره. یه دوخت ساده، من دوختش رو انجام میدم و میام برای ادامه مراحل. بلیتی ها رو دوختم. از پشت ببینید به چه صورت. از پشت این دوتا انتهای دوختشون دقیقاً باید در یک راستا باشن. اگر دیدین 1-2 بخیه اینجا کم دارین، دوختتون رو یه جوری انجام بدین که این دوتا سر دوخت دقیقاً توی یک خط باشن. حالا بلیتی رو میدیم کنار و این گوشه رو چرت میزنیم، مثل کاری که توی بلیتی مدلدار، بلیتی که قبلا آموزشش رو بهتون دادم، انجام دادیم. بقیه مراحلش به همون صورته. بلیتی رو میدیم کنار و فقط تکه اصلی پارچه رو برش میزنیم. برشمون باید دقیقاً تا بیخ دوختمون باشه، اصلا نباید فاصله داشته باشه. اینجا این رو میدیم کنار، بلیتی رو، و فقط تکه پارچه تنه رو برش میزنیم. خب حالا بلیتی ها رو به سمت داخل برمیگردونم و یه اتو میزنم. بلیتی رو به رو برگردوندم. این قسمت زیر 1 دوخت نیاز داشت، دوختش رو زدم. یه دوخت نیش دور تا دور کارم زدم. در 2 تا ویدیو به طور مفصل دوخت بلیتی یقه 7 هم به صورت ساده و هم به صورت مدلدار رو قبلا بهتون آموزش دادم. لینک های آموزش پایین هست. یکی از این ویدیوها رو بالای صفحه تماشا میکنید. میتونید از اون ویدیوها استفاده کنید که من اینجا دیگه مطالب تکراری رو نگم که وقت زیاد گرفته نشه. خب قسمت بعدی باید بیام و تکه جلوی این لباس رو من این زیر وصل بکنم. ببینید یه تکه سفید رنگ جدا داشت که باید این زیر وصل بشه. یه نکته بهتون بگم، این مدلی که من برش زدم، زمانی که دوخت بشه، بلیتی لب به لب، این بلیتی لب به لب یقه اصلیم، وقتی یقه مردونش هم دوخته بشه لب به لب قرار میگیره. من دوست داشتم که یقه مردونم اینجا دوخته بشه و این بلیتی لب به لب باشه. اگر که نخواستین اتفاق بیفته، خواستین یه بلیتی یک مقدار فاصلش بیشتر باشه
مثلا به این صورت این مقدار از تکه جلو سفید رنگ باشه، موقعی که داشتیم توی الگو سازی از گوشه گردن 4 سانتی متر میرفتیم جلو، شما بیشتر جلو بری، مثلا 6 سانتی متر 7 سانتی متر هم میتونین جلو بری و به این صورت بلیتیتون شیبش بیشتر میشه. خب حالا بیایم سراغ این دو تکه جلو. این دو تکه رو به این صورت من میام و از پشت کار، ببینین الان اینجا پشت کاره، من کاراشو انجام دادم که زمان زیاد گرفته نشه. ببینین اینجا پشت کاره، جایی که خودکاری کردم. از قسمت پشت کار، از خطی که خط دکمه خورمون اضافه شده، این خط اول خط دکمه CF لباسمه، خط اولیه است که ما از اونجا به اندازه 1 سانتی متر اومدیم جلو و دکمه خور دادیم. از بعد از این 1 سانتی متر ما یک فضایی رو به عنوان سجاف دادیم، 3 سانتی متر دیگه به عنوان سجاف دادیم. این 3 سانتی متر سجاف رو شما لایی بزنید در هر دو قسمت. ببینید پس اینجا خط دکمه خورمه، اینجا لبی که اینجا CF اولیم بود، این اولیه، این خط دوم خطی بود که من اومدم این فضا رو به عنوان فضای دکمه خور قرار دادم، 1 سان دکمه خور دادم، 1 سان سجاف دادم، 2 سانتی متر اینجا اضافه دادم. این 1 سانت اولیه رو کاری ندارم. از بعد از خط دکمه خور این فضای 3 سانتی متری رو تا پایین لایی میزنم. خب وقتی که لایی زدم، این خطی که خط بعد از دکمه خوره، خط اول که خط CF کاری بهش ندارم، خط بعدی خط فضای دکمه خوره، این خط رو تا میکنم به سمت داخل. الان اینجا داخل لباسه، اینجا پشت لباسه، من میخوام سجافم رو برگردونم به سمت داخل. اگر دوست داشتین میتونید سجافتون رو هم به صورت بیارید به سمت رو، یعنی برعکس قسمت برعکس تاش بزنید. اگر خواستید سجاف بیاد به سمت رو، این 3 سانتی متری رو که لای زدید باید به روی اصلی پارچه‌تون بزنید. ببینید الان اینجا روی اصلیه، اینجا روی پارچه است. من میخوام سجاف بره به سمت داخل، پس از سمت داخل لای زدم. اگر خواستین سجافتون بیاد روی کار، از سمت رو لایی بزنید، لایتون رو روی لباستون بزنید. خب چون من حالا بلیتیم روی لباس بود، دیگه نمیخواستم این دکمه خور بیاد روی لباس که شلوغ بشه. پس ببینید خط دکمه خور رو تا میکنم میاد به سمت داخل، اتو میکنم، خط اتو میندازم به این صورت، اتو کردم و خط اتو انداختم. حالا از این لبه‌ای که دارم 1 سانتی متر مجدد تا میکنم. ببینید من اینجا 3 سانتی متر فضا دارم، از این لبه 1 سانتی متر تا میکنم، یه خط اتو میندازم، یه خط اتو هم که اینجا داشتیم، کار به این صورت برمیگرده، به این صورت. این یکی هم همینطور. از بعد از خط دکمه خور تا زدم به سمت پشت کار. وقتی که تا زدم این لبه رو هم 1 سانت تا زدم، خوابوندم به سمت پشت کار و به این صورت کار در میاد. برای چی این کارها رو انجام دادم؟ توی مرحله الگوسازی گفتم، دلیلش رو توی دوخ بهتون میگم. ببینید من موقعی که اومدم تکه بالای لباس رو جدا کردم، یک فضایی رو دادم به دکمه خور، به عنوان دکمه خور. موقعی که میخوام دکمه ها رو بدوزم، موقعی که میخوام این دوتا لبه رو روی همدیگه بذارم، باید جوری بذارم که خط CF، خط مرکز اولیه، ببینید این خط اولیه، منتقلش کردم به روی کار. چه جوری منتقلش میکنم؟ از این لبه 1 سانت فاصله میگیرم، 1 سانت فاصله میگیرم، از این لبه هم 1 سانت فاصله میگیرم، چون من 1 سانت فضای روی همگرد گذاشته بودم دیگه. این خطوط 1 سانت رو به هم دیگه فصل میکنم، میشه خط CF اولیه، خطی که قبل از این که من بخوام اصلا دکمه خوری اضافه بکنم. موقعی که میخوام این دوتا رو روی هم دیگه بذارم، سمت راست رو بیارم روی سمت چپ که حالا برای من به این صورت میشه، الان اینا روی لباس هستن. موقعی که میخوام بذارم روی همدیگه باید جوری روی همدیگه بذارم که این خط CF روی خط CF از این سمت بیفته. این رو هم مشخص میکنم خط CFش رو. دقیقاً باید CF روی CF بیفته و من جا دکمه هام
رو باید روی خط CF بزنم. دکمه ها رو باید روی خط CF بدوزم. چرا؟ چون اگه این کار رو نکنم بیام اینجوری به این صورتی که معمولاً شومیزها دوخته میشن، میان این دوتا لبه رو من اگر اینجا 2 سانت زاپاس نذاشته بودم 1 سانت زاپاس گذاشته بودم به این صورت میشد. دلیل این که 2 برابرش زاپاس گذاشتم اینه که من اگر همون 1 سانت رو به عنوان زاپاس سجافم میذاشتم این اتفاق میافتاد. ببینید من الان زاپاس ها رو 1 سانت کردم، این دوتا لبه میمدن روی هم دیگه به این صورت. ببینید حالا خط CF کجاست؟ خط CF اولیه اینجاست، اینم اینجاست. شما یک فضای 1 سانتی جلوی لباستون اضافه می آوردین. بعد این پایین رو ما اینجا توی بیلیتی موقعی که دوختیمش ما اینجا یه فضای 4 سانتی داریم، اینجا یه فضای 5 سانتی ایجاد میشه به خاطر این 1 سانتی که اینجا اضافه تره. بعد موقعی که میخواین بدوزین میبینین این پایین به اون پایین جور در نمیاد چون اینجا 1 سانت بهش اضافه شده. برای همین من اومدم این کار رو انجام دادم، یه فضای 2 سانتی برای زاپاس در نظر گرفتم که موقعی که میخوام این دوتا رو روی همدیگه قرار بدم، این دوتا رو روی همدیگه قرار بدم جا داشته باشه که این رو یه مقدار بدم جلوتر. الان دقیقاً خط CF روی خط CF زیری قرار میگیره و من اگه این پایین رو اندازه بزنم بدون در نظر گرفتن زاپاس دوختاش 4 سانتی متر دقیقاً با اندازه پایین بیلیتی من به 1 اندازه است. امیدوارم که تونسته باشم این مطلب رو درست بیان کرده باشم. ببینید اگر مثل شومیزهای معمولی من بیام این دکمه جا دکمه رو بدوزم، ما همیشه وقتی که دکمه و جا دکمه میدوزیم یه فضای کوچیکی به جلوی لباسمون اضافه میشه. من اگر بیام این رو به اون روش بدوزم اون فضای کوچیک دیگه اجازه نمیده که این تکه قشنگ جا بیفته روی این تکه. خب من این رو فیکسش میکنم. میخوام این تکه رو بدوزم به این قسمت. خب این رو برمیگردونم. ببینید تمیز دوزی های این قسمت رو شما وقتی که این تکه رو دوختید بعد انجام بدین، ولی پارچه من انقدر که ریش میشد ترجیح دادم همون اول تمیز دوزیش رو انجام بدم. خب این رو برمیگردونم. الان این قسمت باید به اینجا فیکس بشه. ببینید الان خیلی راحت خیلی قشنگ جا گرفت. ببینید این قسمت پایین رو، این قسمت پایین دقیقاً هم اندازه این تکه است و اصلاً اضافه و کم نشد. این قشنگ قالب همین تکه است. این رو فیکس میکنم و بعد یک دوخت از این بالا تا پایین میرم. اصلا هیچ کار خاصی نداره. یه دوخت از اینجا میرین، میاین این قسمت رو میدوزین و بعد این قسمت رو هم میدوزین. ببینید میخوام این لبه رو فیکس کنم به این قسمت. ببینید چجوری فیکسش میکنم. این شکلی. این لبه با این لبه اصلا کاری به تنه نداره، تنه پایینه. این دوتا لبه به هم دیگه فیکس میشن. ببینید به این صورت فیکسش که کردم اون سمت رو هم فیکس میکنم و دوختش رو انجام میدم. خب بعد از این که این لبه ها رو فیکس کردم و دوختش رو انجام دادم نوبت به نصب یقه مردانه میرسه. حالا من دوختش رو بعد انجام میدم. موقعی که خواستین یقه مردانه رو بدوزین اول باید بالاتنه قسمت پشت رو بیارید، سرشانه های بالاتنه قسمت پشت و جلو رو به همدیگه فیکس بکنید. ببینید الان اینجا رو، اینجا هم رو به روی همدیگه قرار میدین. سرشانه ها رو به همدیگه میدوزید و یقه مردانتون رو حالا یا یقه ایستاده هر یقه‌ای که دوست داشتین رو براش میدوزید. من میخوام براش یقه مردانه بدوزم و طبق آموزشی که جلسه پیش بهتون دادم به اون سبک یقه مردانم رو بدوزم. اگر که شما خواستین که طبق آموزش جلسه قبلی یقه مردانه رو بدوزین که خروجی خیلی زیبایی داره، کاری که باید بکنید اینه که موقعی که دارین این تکه سفید رنگو میدوزین فقط دیواره ها رو بدوزید. یعنی فقط این لبه و فقط این لبه. قسمت پایین رو باید باز بذارید چون نیازش داریم توی تکنیک اون مدل یقه، نیازه که این کار برگرده. پس قسمت پایین رو باز میذارید. وقتی یقتون رو دوختین تمام شد میایین این قسمت پایین یه دوخت از روش میرین و
چیز خاصی نداره. این قسمت رو یه دوخت انجام میدین. من میرم تمام کارها رو انجام میدم، طبق روش جدید یقه مردانم رو میدوزم و برمیگردم برای ادامه مراحل. بعد از دوخت یقه نوبت میرسه به دوخت آستین ها. آستین ها رو آماده میکنیم، وصل میکنیم و بعد درز زیر دست آستین و پهلوها رو یکسره با هم دیگه میدوزیم. لباسم رو پهن میکنم. آستین ها قسمت جلو و قسمت پشتش مشخص باید باشه. این قسمتی که علامت زدم قسمت جلوه. رو به روی آستین رو روی همدیگه میذارم. الان این قسمت جلوه، به این صورت آستین باید قرار بگیره. الان رو و رو. تاج آستین رو میذارم، علامتش رو روی درز سرشانه. این آستین اندازه حلقه بود، چون از حلقه جدا شد. کیمونو بود الگوی ما، آستینش رو جدا کردیم، پس نباید چیزی اضاف بیاد. قشنگ اینها رو روی همدیگه فیکس میکنیم، هم این سمتو و هم این سمتو، و وقتی که فیکس کردیم این درز رو میدوزیم. یه دوخت خیلی ساده و معمولی. آستین رو که دوختین تمیز دوزیش رو انجام بدین. زاپاس آستین و تنه رو بدید به سمت آستین و اتو بزنید. همیشه توی آستین ها زاپاس تنه و آستین به سمت آستین میره. خب حالا این قسمت پایین لباس ما یه تیکه داشت، حالت دامنک، حالت یه تیکه دیگه که انگار مثلا این لباس زیرش قرار داره. به این صورت دو تیکه داشتیم، یه دونه برای پشت داشتیم، یه دونه برای قسمت جلو داشتیم. اون تیکه‌ای که برای قسمت جلو داشتیم رو میاریم. اینجا خط مرکز وسط بود که من تا کردم و اومدم یه فضایی رو به عنوان فضای دکمه خور بهش دادم. قبل از همه اینها قسمت پایینش رو به اندازه زاپاس دوخت 1 سانتی که گذاشته بودیم تا میزنید به این شکل به سمت پشت کار. تمیز دوزیش رو انجام میدید. بیشتر از 1 سانت زاپاس دوخت نذارین که موقعی که میخواین این قسمت رو برگردونین کارتون سخت نشه. خب حالا این قسمت رو از سمت روی همدیگه میذارم، لبه هاش رو کامل فیکس میکنم مرتب. این قسمتی رو که به عنوان فضای دکمه و جا دکمه مشخص کرده بودم، در نظر گرفته بودم، رو با خودکار حرارتی علامت میزنم و میرم از سمت رو. ببینید این رو وقتی که مشخص کردم و علامتش رو زدم، حالا میرم از سمت روی کار. ببینید الان اینجا روی کاره، این درزا ببینید به سمت پشت رفته، اینجا سمت روی کاره. میرم از سمت رو، این رو یه دوخت روش انجام میدم. خب این دوخت رو انجام دادم، یه اتو روش زدم. حالا ببین بعد اینو بخوابونم. این الان پیلی حکم دکمه خور رو داره. ببینیم وقتی که خوابیده میشه به این صورت میشه، انگاری که اینجا مثلا یه دکمه خور. میتونین هم اینجا دکمه و جا دکمه یا یه دکمه تزئینی هم بزن، یه دکمه نما نمیخواد حالا چون باز که نیست، ولی خب اگر دوست داشتین میتونین. خب پس من این پیلی رو، این فضایی که ایجاد شده رو باید از سمت راست بخوابونم به سمت چپ، چون توی خانم ها جا دکمه سمت راست میاد روی چپ. به این صورت حواستون باشه این قسمت رو درست انجام بدین. خب این از این. حالا این رو باید وصلش کنم به قسمت پایین لباسم. بالا تنه رو میارم، وسطش رو قسمت جلو رو پیدا میکنم. اینجا مشخص کردم، علامت زدم. تکه جلو، این تکه‌ای که پیلی داره باید به قسمت جلو دوخته بشه. وسط این رو هم پیدا میکنم، وسطش میشه همین خط دوختی که داشتم. حالا برش میگردونم رو به رو. ببینین الان این رو، این قسمتی که پیلی داره، این هم رو. وسط رو به وسط فیکس میکنم. کلا این قسمت رو، این تکه نوار سفید رنگ رو به پایین لباسم فیکس میکنم. اول وسط ها رو که تنظیمات هم درست باشه. بعد تمام این قسمت رو فیکس میکنم و میبرم زیر چرخ و به فاصله 1 سانتی متر. ببینیم ما 3 سانت زاپاس دوخت داشتیم، ولی 3 سانت زاپاس دوخت رو نباید بدوزیم. به فاصله 1 سانتی متر این قسمت رو میدوزم. تمیز دوزیش رو انجام میدم. برای قسمت پشتم باز به همین ترتیب قسمت پشتم وسطش رو پیدا کردم، علامت زدم. اینجا این نواری که دارم رو هم وسطش رو پیدا میکنم، علامت میزنم.
رو به رو، دوباره ببینید رو به رو قرار داره. اینها رو به هم دیگه فیکس میکنم و میدوزم. خب حالا نگاه کنین، این تکه های سفید رنگ ما یکسان زاپاس دوختش رو تا کردیم به سمت داخل. من اگر بخوام این رو وسط به وسط قرار بدم، ببینید برای همین میگم وسط به وسط قرار بدید، نیایید از ابتدا فیکس کنید بعد این سمتتون کم بیاد. ببینید وسط به وسط رو که بذارم، من این 1 سانت رو تا کردم، این 1 سانت رو باز بکنید، دوخت بزنید، بعد بهتون میگم که حالا چطوری بخوایم این قسمت رو تمیز دوزیش رو انجام بدیم. پس این قسمت و قسمت جلو رو میدوزم، تمیز دوزیش رو انجام میدم و میریم برای مرحله بعد. دوخت رو انجام دادم، تمیز دوزیش رو انجام دادم. حالا ببینید به این صورته. شما در حالتی که به همین صورت هستی و تو روی این قسمت بزنید و بعد حالا باید، ما اینجا 3 سانتی متر زاپاس دوخت داشتیم، همون ابتدای کار گفتم این 3 سانتی متر لبه پایینی رو تا کنید. به این صورت این تا رو بگیرید بیارید روی قسمت زیری مرتبش کنید. ببینید به این صورت، ببینید به این صورت میشه. خب حالا میام از این لبه تایی که دارم به اندازه 2.5 سانت میرم بالا، یه علامت میزنم. چرا 2.5 سانت؟ ببینید من 3 سانت زاپاس دوخت گذاشته بودم، هم برای زیری هم برای روی. اینها به هم دوخته شدن، سردوز شدن. دوختش که خب روی همون قسمت و هیچ تاثیر نداره، ولی سردوز شده. حداقل نیم سانت از لبه این دوتا، از لبه این دوتا حداقل نیم سانتش به وسیله سردوز رفته. پس نیم سانت، هر چقدر که شما زاپاس دوخت گذاشته بودین نیم سانت کمتر. اگر 2 سانتی متر زاپاس گذاشته بودین 1.5 سانت بیایید بالاتر از این لبه کاری که دارید، از این لبه دلای بسته یک خط صاف بکشید و علامت بزنید، جوری که این قسمت زیری کاملا صاف باشه، هیچ جمع شدگی نداشته باشه. این خطوط رو سوزن بزنید که فیکس بشن. حتما چک کنید این سوزنایی که دارید میزنید از پشت، ببینید این تکه سفید رنگ رو هم درگیر کرده باشه. تا انتها این رو سوزن میزنید و بعد یه دوخت ساده روی این قسمت میرید. این قسمت رو یه دوخت میریم. ببینید من برای قسمت پشت این کار رو انجام دادم. در نهایت وقتی دوختتون رو انجام دادین به این صورت میشه و این لبه روی این قسمت رو میگیره و انگار که شما این تکه جداه از این تکه است. خب تا اینجاشو انجام بدیم، من اون سمت رو بعداً انجام میدم. حالا تا هنوز درز زیر دستا ندوختیم، یه نکته مهم بهتون بگم. اگر که پارچه شما پارچه جونداریه، مثلا دارین از پارچه لینن استفاده میکنین، یا حتی شما برای فصل پاییز هم میتونین این تونیک رو بدوزین. اگر پارچتون گرم بالایی هست، همین ابتدای کار دور تا دور این درز آستین و این قسمت پهلو رو سردوزش رو انجام بدین، چون اگر پارچتون ضخیم باشه حتما باید درزهای دوختتون رو به صورت درز باز اتو کنین. اما اگر، این یک نکته خیلی مهمه، اما اگر از پارچه نازک استفاده میکنیم، مثل من که پارچم نخیه، یا برای پارچه های حریر یا پارچه های کرپ، پارچه‌ای که پارچه های ظریفی هستن، ما دیگه درزمون رو نباید به صورت درز باز اتو کنیم، باید به صورت درز بسته اتو کنیم. پس اگر پارچتون نخی بود، درز رو میدوزیم و بعد سردوزش رو انجام میدیم که یه دونه درز داشته باشیم. خب این از این نکته. حالا میام سراغ آستین. موقعی که داشتیم الگو رو میکشیدیم، باید شما می اومدین به پایین آستینتون، به مچ آستینتون یک مقداری فضا اضافه می کردین. یه مقدار آستینتون رو گشادتر در نظر می گیرین. مثلا اگر دور مچ آستینتون همیشه 22-25، شما یه 10-12 سانت این رو بزرگتر در نظر بگیرین، گشادتر بکنین. به خاطر اینکه میخوایم به این قسمت پایین یه مچی بزنیم، حالا این رو میخوایم یا چینکش بکنیم یا پیلی بدیم. چینکش کردن که خب خیلی راحته، 2 ردیف نخ دوخت اینجا شما میرین به فاصله، نخ زیر رو میکشین، چینکش میکنین. اما من میخوام پیلی بدم. برای پیلی دادن میام وسط آستینم رو پیدا میکنم. حالا میام کل این دم آستین رو اندازه میزنم. الان برای من 33 بجز زاپاس دوخته، یعنی با زاپاس دوخته یکسان میشه 35. زاپاس دوخت ها رو در نظر نگیرید. پس برای من الان 33. آستینی که من میخوام داشته باشم، مچ آستینم مثل این آستینی که دارم
میخوام 22 باشه. پس این 33 من میخوام 22 باشه. اختلافشون 11 سانتی متره. این 11 سانتی متر رو باید به صورت 2 تا پیلی در بیارم. چطور پیلی بدم؟ میام از قسمت وسط به یک مقدار مساوی به طرفین میرم. 3 الی 4 سانتی متر. حالا بستگی داره که شما چقدر پهنای این قسمت باشه. 3 الی 4 سانتی متر میریم. خب اینجا رو علامت میزنم. اینجا هم که شد قسمت وسط آستین. از وسط 3 سانتی متر به راست، 3 سانتی متر به چپ رفتم. حالا 11 سانت گفتم اضافه داریم. این 11 سانت رو تقسیم بر 2 میکنم، میشه 5.5. 2 تا پیلی 5.5 باید بدم. از این علامت یه بار 5.5 میرم به سمت راست علامت میزنم. یه بار 5.5 میرم به سمت چپ علامت میزنم. این قسمت و این قسمت میشه محدوده پیلی های من. این علامت دوم رو حالا تعیین کنین پیلی ها میخواد به این سمت باشه یا به این سمت باشه، هیچ فرقی نمیکنه، ولی باید هر دو پیلی در یک جهت باشن، اینجوری زیباتره. ببینید این علامت دوم رو میارم میذارم رو علامت اول، اینجا رو با سوزن فیکس میکنم. این میشه اولین پیلی. ببینید پیلی رو خوابوندم به سمت مرکز. ببینید این پیلی رو میتونستیدم برعکس بخوابونید. حالا این یکی هم همینطور. اینم باید این علامت رو بیارم بذارم روی این علامت. پیلی ها باید در جهت همدیگه باشن. ببینید من نمیتونم بیام این یکی پیلی رو بذارم اینجا. ببینید چه جوری میشه؟ این به این سمت، این به این سمت. نه، باید در یک جهت باشن. اگر الان به سمت چپه، این یکی علامت رو هم کاری به علامت مرکز ندارم. از این علامت 3 سانتی که اومدم میام این علامت رو میذارم روی این علامت. این هم شد پیلی دوم. خب حالا شما ببرید زیر چرخ، یه دوخت از روی پیلی ها برید. ببینین کاری که من اینجا انجام دادم. یه دوخت از روی پیلی ها میریم. این کار رو تا قبل از اینکه درز زیر آستینتون رو بدوزید انجام بدین، که وقتی که درز رو دوختین ممکنه یه مقدار پیلی ها رو بخواین جمع بکنین سختتون بشه. ببینید من یه دوخت رفتم که این رو فیکس کنم. حالا یه اتو روش میزنم. اتو رو نمیخواد تا بالای پیلی ها ببرم، نیاز نیست تا اون آخر. همین ابتدای کار 4-5 سانتی متر 4-5 سانتی متر اولیه رو اتو میکنم که این پیلی من پرس بشه. بقیه‌اش هم که دیگه حالت آزاد روی دستم پیدا میکنه. خب این از پیلی های مچ. حالا دیگه فقط کافیه بریم و قسمت درز زیر آستین رو بدوزیم و در نهایت مچیمون رو دوخت بزنیم. دوختایی که لازم بود انجام دادم. چند تا قلق ریز تمیز دوزی رو باید اینجا بهتون بگم. اگر که شما درز پهلوتون، گفتم اگر پارچه ضخیمه، به صورت هر کدوم رو جدا جدا سردوز بزنید. اگر که به صورت جدا جدا سردوز زدید که هیچ، ولی اگر از پارچه نازک دارید استفاده میکنید و دوختتون رو انجام دادین و حالا اومدید و میخواین سردوز بزنید، بعد اینکه یک سردوز تمیزی داشته باشین، این قسمت های زاپاس رو ببینید، این قسمت زاپاس و این قسمت زاپاس این تکه زیری رو اگر دوختید دوختش رو باز بکنید یا اصلا ابتدای کار ندوزید. ولی خب بدوزید که بدونین باید چه کار کنین. بعد موقعی که خواستین سردوز کنین ببینین که این یک تکه کامل بشه تمیز سردوزش رو انجام داد. پس این قسمت های زاپاس رو توی سفید رنگ ببینین اینجا دوخت بود دیگه، من این دوخت رو باز کردم و سردوز زدم. بعد از اینکه این کار کردیم، این قسمت لبه پایین رو چون که ما قبلا تا زده بودیم فقط یه دوخت روش برید که این قسمت پایین هم تمیزدوزیش انجام شده باشه، که من قبلا توی یک آموزش روش دوخت لبه های هلال رو بهتون دادم. لینک اون آموزش پایین هست. ویدیو رو بالای صفحه دارین تماشا میکنین، میتونین از اون روش هم استفاده بکنید. حالا باید بریم سراغ اتوکاری. اتوکاریش نکته داره. برای اینکه بخوام اتوشو انجام بدم، اول یک بار به همین حالت میام و اتو میزنم. حالا
کار مهمی که باید انجام بدید اینه که همیشه در لباسهای کیمونو، لباسهایی که قسمت زیر دستشون فرم هلال پیدا میکنه، شما باید فرم هلال رو کشکاری کنین، وگرنه زیر دستتون بغ میسته. ببینید من میام اتو رو میذارم اینجا، تا اینجا رو کاری ندارم، اینجا که خط صافه، تا این خط صاف رو کار ندارم. اینجا که هلال میشه، این هلال رو میبرم بالا که توی یک راستا تقریبا قرار بگیرن، به صورت یک خط صاف اتوش میکنم. ببین یه حالت لیویر اینجا میفته، من همینو میخوام. به این میگیم کشکاری. شما در تمام لباسهای کیمونو که زیر دستشون حالت گرد داره باید این کار رو انجام بدین، وگرنه زیر دست لباستون خیلی بد میسته. حالا میتونین لباس رو به رو بکنین و با کمک یک ژانت قسمت پهلو رو، اگر که درزتون درز یک سر است، قسمت پهلو رو اتو بزنید. پس حواستون باشه حتما کشکاری رو انجام بدین. خب من اتوی این قسمت رو انجام بدم. بعد از کشکاری و اتوکاری زیر بغل آستینتون به همین زیبایی در میاد و خیلی تنخور زیبایی به کارتون میده. یه مقدار زمان این ویدیو طولانی شد ولی هیچ نکته جا نیفتاد و شما با خیال راحت میتونید این مدل رو برای خودتون دوخ بزنین، چون تمام نکات رو ریز به ریز گفتم. اگر که تا اینجای آموزش رو دیدین خوشحال میشم که این ویدیو رو لایک بکنین، کامنت بذارین تا این آموزش به افراد بیشتری نمایش داده بشه. خب حالا بریم سراغ آستین. برای آستینم چند تا نکته رو باید بهتون بگم. موقعی که دارید آستین رو میدوزید، باز اگر که درزها رو ابتدای کار همون اول قبل از اینکه بدوزین سردوز کردین و اینجا یک درز بازه که مشکلی نداریم. اما اگر که درزها رو یک سره دوختین و یک سره سردوز زدین مثل من گفتم، چون پارچه نازکیه، بعد این کار رو انجام بدین. اول از همه این که چون من میخوام مچی بدوزم به این آستین، باید یک فضایی رو از قسمت دم آستین بیام و این رو ندوزم. به عنوان چاکپیلی دم آستین باید باشه 5 سانتی متر تا 8 سانتی متر میتونه باشه. من 5 سانتی متر ابتدایی رو ندوختم، این 5 سانتی متر رو ندوختم، دوختم رو از بالاش انجام دادم. حالا برای سردوز کردنش، برای اینکه بتونم یک سردوز تمیز داشته باشم، اینجا از همین جایی که دیگه دوختم رو شروع کردم، اینجا رو یه چرت زدم. چرتم هم جوری میزنم که آسیب نزنه به دوختم. حالا اینو میدم کنار، اینو قشنگ تا پایین سردوز میکنم. حالا این قسمت های چاک رو اینجوری میدم کنار، یه بار اینو سردوز میزنم، یه بار این تکه رو سردوز میزنم که در نهایت همه آستین من سردوز شده باشه. برای دم آستینتون ما آمدیم پیلی دادیم و الان میخوام مچی بدوزم. شما میتونید بلیتی مردانه هم بدوزین که باز در یک آموزش 2 روش بلیتی مردانه رو بهتون آموزش دادم که فوق العاده راحته، خیلی کارتون رو تمیز میکنه. اگر دوست داشتین بلیتی مردانه بزنید که اون آموزش رو ببینید، لینک ها پایین قرار داره، ویدیو هم بالای صفحه دارید میبینید. حالا میخوام مچ رو وصل بکنم. برای مچیتون شما احتیاج به یک نوار دارین که این نوار رو حتما باید لایکوبی بکنید. این قسمت پهناش چقدر باشه؟ شما دور تا دور مچ آستینتون رو اندازه میزنید. بعد از اینکه پیلی ها رو دوختین یا اگر چین داره چین کش کردین، دور تا دورش اندازه میزنید. این زاپاس های دوخت رو هم اندازه میزنید، یعنی از این سری که سردوز شده تا این قسمتی که سردوز شده رو اندازه میزنید. دقیقاً همون مقدار باید پهنای نوار شما باشه. بلندیش چقدر باشه؟ به اندازه 2 برابر بلندی مچیتون به اضافه 2. من مچیم میخوام 5 سانت باشه، ضرب در 2 به اضافه 2 شده 12. پس بلندیش 12. حواستون باشه به این قسمت ها ما دیگه زاپاس دوخت اضافه نمی کنیم توی این روش. حالا پس این دقیقاً باید اندازه دور تا دور مچ باشه با این زاپاس هایی که در حسابشون کردم. از طرفین به اندازه هر چقدر برای آستینتون زاپاس دوخت گذاشتین، اصلا 1 سانت گذاشتین، از طرفین 1 سانت، 1 سانت و نیم گذاشتین، از طرفین 1 سانت و نیم میای یک خط صاف میکشین، این 2 تا لبه رو روی همدیگه میذارید و این خط رو میدوزید. این خط دوخته میشه. وقتی که خط رو دوختین، ببینید به این صورت من دوختم. وقتی که این خط رو دوختین اضافاتش رو قیچی میکنین، کار رو به رو بر میگردونید با یه وسیله نوک‌تیز. این گوشه ها رو تیزش میکنید، قشنگ صافش میکنید و یه اتو میزنید و خط اتوش رو میندازید و دیگه این الان آماده شده که نصب بشه به آستین. من قبلا روش قلفتی کردن مچی آستین رو بهتون آموزش دادم.
اگر دوست داشته باشین میتونین مچی آستینتون رو قلفتی کنین با همون تکنیک هایی که توی اون آموزش بهتون دادم. لینک آموزش پایین هست، بالای صفحه هم دارین ویدیو رو ببینید. ولی لطفاً اول این ویدیو رو کامل ببینید، بعد برید سراغ آموزش هایی که بهتون معرفی میکنم. الان میخوام با یه تکنیک دیگه ای من این مچی رو وصل کنم به آستین. تکنیکی که مخصوص پارچه های نازک مثل حریر یا کرپ هایی که برای شومیزا استفاده میکنین. بریم برای دوختنش با این تکنیک جدید. برای این روش دوخت مچی کارم رو باید از سمت روی آستین انجام بدم. میام و از قسمت پهلوها، از این قسمتی که چاک داره، زاپاس دوختم رو مشخص میکنم. 1 سانت، 1 سانت و نیم، هر چقدر که زاپاس دوخت داشتم اینجا علامتش رو میزنم. روی مچی الان فرض کنیم برای من اینجا روی مچیه، میذارم لبه این زاپاس دوخت. پس ببینین کجا قرار دادم؟ به اندازه زاپاس دوخت فاصله داره. حالا این زاپاس دوخت رو برمیگردونم، میارم میذارم روی مچی. اینو با سوزن فیکسش میکنم. این یکی سمت رو هم همینطور زاپاس دوخت رو اینجا مشخص میکنم و علامت میزنم. این لبه مچی رو میذارم دقیقاً کنار همین خط زاپاس دوخت. این قسمت رو حالا برمیگردونم، میارم سمت مچی. این رو هم با سوزن فیکس میکنم. حالا راحت اگر که درست شما مچیتون رو برش زده باشین و اندازه دور مچ باشه، راحت این مچی دور تا دور آستینتون فیکس میشه. این رو فیکسش میکنم. به هیچ عنوان موقع فیکس کردن نه آستین و نه مچی رو نمیکشید. خب حالا از سمتی که روی مچی به سمت خودمون باشه، به اندازه زاپاس دوختی که گذاشته بودیم قسمت پایین مچی رو میدوزیم. نکته مهمی که داره اینه که این قسمتی که برمیگرده میاد روی مچی دقیقاً بچسبه به دیواره مچی. مثلا اینجوری با فاصله نباشه، دقیقاً بچسبه بیاد روی دیواره مچی. حالا برای اینکه بعد از اینکه کارو برگردوندین این گوشه پله‌ای نشه، این قسمت روی، این قسمت آستین رو میدید کنار. ببینید این قسمت رو میدم کنار. قسمت مچی رو اضافاتش رو تا جایی که جا داره سبک میکنم. ببینید حدوداً 1 میل یا 2 میل بیشتر نمیذارم. ببینید به حالت این گوشه رو به حالت مثلثی سبک میکنم. نیازی نیست همش سبک بشه، فقط همین گوشه ها. این سمت هم همینطور. این دوتا لبه رو میدم کنار، میدمش پایین. حالا تا جایی که جا داره حواسم هست با دستم این لبه ها رو گرفتم که اینا رو قیچی نکنم. این گوشه رو به حالت مثلثی تا جایی که جا داره سبک میکنم. ببینید من تقریبا 2 میل گذاشتم بمونه. بعد این قسمت رو سردوز میزنیم و بعد کار رو برمیگردونیم. سردوزش رو زدم. حالا ببینید وقتی برمیگردونم گوشه آستین شما انقدر قشنگ و تمیز در میاد. یه اتو هم میتونید روش بزنید. من این سمت رو اتو کردم. ببینید چقدر تمیز و حرفه‌ای و سبک، مناسب پارچه‌های نازک و سبک این روش دوخت. همین زیبایی میتونید مچی آستینتون رو بدوزین. الان فقط نکته جا دکمه مونده که این آموزش شما کامل بشه. بریم نکته جا دکمه رو بهتون بگم. برای جا دکمه روشی که ما استفاده کردیم متفاوت بود با روش‌های معمول که میمدیم دکمه خور اضافه می‌کردیم و وقتی که دکمه خور اضافه می‌کردیم یک فضایی به جلوی لباس ما اضافه می‌شد. با این روشی که توی زاپاس گذاشتن و تا کردن بهتون آموزش دادم، الان موقعی که می‌خواین این دو تکه رو روی همدیگه قرار بدین، حتما اول خط مرکز جلو رو مشخص کنید. خط مرکز جلو رو چجوری به دست بیارم؟ یا اینکه از قبل ردش روی لباستون مونده موقعی که الگوتون رو میکشیدین، یا اینکه شما ببینید چند سانت زاپاس دوخت گذاشتین، چند سانت فضای دکمه و جا دکمه گذاشتین. من 1 سانت گذاشتم. از این لبه 1 سانت میرم داخل، علامت میزنم، یک خط صاف میکشم، میشه خط مرکز جلو. برای قسمت زیری هم همینطور دوباره خط مرکز جلو رو پیدا میکنم، خطش رو تا پایین میکشم.
حالا شما باید جا دکمه‌تون رو روی این خط مرکز جلو و دکمه هاتون رو روی این خط زیری بدوزین. اولین دکمه‌تون رو این بالا بزنید، از دکمه‌های ریز استفاده بکنید و چون لباستون حالت مردانه داره دکمه ها ریزه، فاصله بین دکمه ها رو 2 سانتیمتر بذارید که کارتون زیبا در بیاد. به این صورت شما پس جا دکمه‌تون رو روی خط مرکز جلو میزنین. حالا زمانی که میخواین دکمه ها رو بدوزین، دکمه هاتون هم دقیقاً وسط خط مرکز جلو میذارین. پس حواستون به این نکته باشه. اینجوری شما دکمه و جا دکمه اضافه کردین به جلوی لباستون، ولی هیچ فضای اضافه‌ای به لباس شما اضافه نشده. در حالتهای معمول که ما دکمه و جا دکمه اضافه میکنیم، این دوتا که روی همدیگه قرار میگیرن، قسمت رویی و زیری، به اندازه فضای دکمه خورد به قسمت جلوی لباستون فضا اضافه میشه. اما دیگه توی این روش همچین مشکلی پیش نمیاد و این روش رو میتونید برای تمام لباساتون استفاده بکنید. خب این از تکمیل شده کار ما به همین تمیزی و زیبایی این تونیک شومیزی ما آماده شد. برای این تونیک میتونید از یقه 3 سانتی یا ایستاده هم استفاده بکنید. اون یقه هم خیلی زیبا میشه که در ویدیوی بالا به طور مفصل و تخصصی دوخت یقه ایستاده رو بهتون آموزش دادم. اگر خواستین یقه ایستاده داشته باشین این ویدیو رو از دست ندید.